امروز همچنین در ناحیه شاهمنصوری پایتخت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود وحدت که به استحصال جوراب مشغول است آغاز رسمی بخشیدند. مقصد است تأسیس دادن کارخانه جوراب بافی تا حد نهایی کارکرد نمودن اشیاء خام محلی در داخل کشور با شغل دائمی تامین کردن اهالی و تقویت بخشیدن اقتدار صادراتی مملکت و مساعدت به هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با سرعت مملکت ارزیابی می‌گردد. گزارش همکارانمان 15 январ президент جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در ناحیه شاهمنصوری پایتخت به فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود وحدت که به استحصال جوراب مشغول است آغاز رسمی بخشیدند. کارخانه جوراب بافی در اساس دستور و سفارش‌های بی‌واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با تشبث صاحبکار وطنی الهام میرزایف بنیاد گردیده مقصد از تأسیس دادن آن تا حد نهایی کارکرد نمودن اشیاء خام محلی با شغل دائمی تامین کردن اهالی و تقویت بخشیدن اقتدار صادراتی مملکت و مساعدت به هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با سرعت کشور ارزیابی می‌گردد. ضمن شناسایی با فعالیت کارخانه به سرور دولت اطلاع داده شد که اقتدار استحصالی کارخانه 19 میلیون و 200 هزار جوراب در یک سال بوده. محصولات آن جوابگو به طلبات بازار داخلی و خارجی از روی استانداردهای پذیرفته شده جهانی استحصال کرده می شود. در مرحله اولی به فعالیت پرداختن کارخانه جوراب بافی وحدت در شهر دوشنبه 300 نفر با کار تامین گردیدند که اکثریتشان متخصصان ورزیده و لیاقتمند از حساب جوانان و بانوان می باشند. با مورد بهره برداری قرار گرفتن مرحله دوم کارخانه قرار است در آن بیشتر از 600 نفر با کار و معاش خوب تامین گردند. از روی معلومات صاحبکار نوبت دوم کارخانه دوام سال جاری به فعالیت آغاز خواهد نمود، زیرا برای این همه شرایط ها مهیا بوده خطهای استحصالی نیز خریداری شدند. عین زمان مزد میانه معاش کارگران از 800 تا 1200 سومانی را تشکیل داده شرایط های مساعد کاری برای کارمندان فراهم ساخته شده است. با دستگیری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم جناب علی در شهر دوشنبه با ما قطعه زمین 1 گکتار و 70 سوتی زمین جدا کرده شد. عین حال ما مشغول به برآوردن جوراب هستیم. در کارخانه نو ما تجهیزات‌های نو را وارد کردیم از دولت‌های ترکیه، ایتالیا، خیتای وارد کردیم. با تکنولوژی نو ما حاضر اشیاء رقابت‌پذیر به بازارهای جهانی استحصال میکنیم و اشیاء استحصال شده کارخانه ما به دولت‌های روسیه، قزاقستان، قرغیزستان صادرات کرده می شود. 80% اشیاء خود وطنی هستند. از برای که 80% ما اشیاء پختگی استفاده می‌بریم. پخته حدود جمهوری ما هست. ما با رنگ و بارکنی رشته مشغول هستیم و استحصال اشیاء تیار یعنی جورابراری. در مرحله دوم ما همه عبارت تجهیزات‌هایی که برای ماشینا وصل کنی 100% تیار هست. فقط ما بعد ماه فوریه مارس نصیب کردگی باشد ماشینا من آمدن میگیرن ما تجهیزات ها رو وصل کردن میگیریم تجهیزات های نو تا ماه ایول دوم مرحله به کار میگیریم. ما با دولت های اروپا، دولت های عرب گفتشنید ها برده ایستادیم. اگر گفتشنید ها ما به انجام رسد نصیب باشد با اروپا و دولت های عرب ممکن صادرات کنیم. سرتیفیکت ایسو 9001-2008 داریم و BCI کاتون. این BCI کاتون یعنی پخته عالی می باشد با همین اشیاء پختگی که سرتیفیکت BCI دارد در بازارهای جهانی بسیار طلبات دارد. عرض سپاس خود را به جناب علی محترم امامعلی رحمان می‌رسانیم که با ما به کارخانه ما آنچه کارخانه وحدت بسیار کمک‌ها رسیدن از طرف جناب علی. از فاند دستگیری صاحبکاران ما را مبلغ جدا کردند. ما بسیار منت داریم. در کارخانه نمودهای گوناگون جوراب‌های مردانه و زنانه و جوراب برای کودکان و نورسان
و جوراب‌های ورزشی استحصال کرده می‌شوند. واردات خط‌های تکنولوژی جمعیت دارای مسئولیت محدود وحدت از جمهوری‌های ترکیه، ایتالیا و چین صورت گرفته دستگاه‌های نسل نو دانسته می‌شوند. تجهیزات و خط‌های تکنولوژی در منطقه بنظیر بوده قابلیت استحصال محصولات صفتی بلند را دارا می‌باشند. همین است که محصولات کارخانه صفتاً خوب و رقابت پذیر استحصال شده با بازارهای فدراسیای روسیه، جمهوری‌های قزاقستان و قرقیزستان صادرات کرده می‌شود. جهت تقویت اقتدار صادراتی و معرفی بیشتری محصولات وطنی با امارات متحده عرب نیز بابت صادرات جوراب توافقات به دست آمده است. محصولاتی که ما در فابریکای ما برآورده میشد، یعنی که جوراب و مردانه زنانه، یعنی که با صفتی بلند برآورده میشد و ما هم با شهروندان خود یعنی که تامین کرده ایستادیم پایتخت رو و شهرهای نزدیکی حاضرشده پایتخت وحدت و حصار یعنی که محصول و باز ما محصولات تیار کرده شده همون رو به بیرون از مرز تاجیکستان انتقال کرده ایستادیم، یعنی که روسیه، قزاقستان انتقال کرده ایستادیم. ما زیاده قریب از 150 مغازه‌های شهر دوشنبه همکاری داریم و محصولات ما در آنجا تامین کرده شده است و شهروندان ما بسیار با ذوق بلند قبول کردند. دستور سپارش‌های پیوسته پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت کارکرد نهایی اشیای خام محلی را سرمشق کار خود کرده، ماموریت کارخانه جوراب بافی وحدت استحصالات را پرره از حساب پخته وطنی براه مانده است. 80% ترکیب جوراب‌های این کارخانه از پخته بوده در داخل و خارج کشور خریداران دائمی دارند. همین معیار کار توجه خریداران وطنی و خارجی را بیشتر به خود جلب کرده است. در اساس دستور سپارش‌های اساسدار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت رسیدن به هدف چهارم ملی یعنی صنعت‌کردنی با صورت کشور و خصوصا رسانیدن تا به کارکرد نهایی یعنی رساندن اشیای خام تا به کارکرد نهایی، جمعیت دارای مسئولیتش محدود وحدت در شهر دوشنبه یعنی در پیش خود مقصد گذاشته است که برای کارکرد نهایی اشیای خام تمام چاره‌ها را اندیشد و در این سمت کار و فعالیت می‌کند. عموما اشیای خام محلی که در کارخانه استفاده برده می‌شود، ما از سیکل پورا می‌گذرد، اول رشته خام از داخل کشور خریداری می‌شود و در کارخانه خودمون که در سطح رنگ و بار کارخانه آماده می‌شود و برای استحصال جوراب ما اون رو استفاده می‌نماییم. سرور دولت محترم امامعلی رحمان برابریت جمعیت دارای مسئولیت محدود وحدت دستور دادند که جهت سری وقت فعال ساختن مرحله دوم کارخانه چاره‌های تأخیرناپذیر اندیشیده بابت تقویت نفوذ کارخانه در بازارهای منطقه تلاش به خرج دهند و رقابت پذیری محصولات را سرمشق کار قرار دهند. این روند درآمدناکی کارخانه را افزون و تعداد جایهای نوی کاری را بیشتر می‌سازد. پیشوای ملت تشبوس صاحبکار را نمونه عبرت ارزیابی کرده عملی بنیادکاری و تشکیل جایهای نوی کاری را رسالت هر صاحبکاری وطن دوست معنی داد نمودند. رهبریت کارخانه برای دستگیری‌های همیشگی و غمخواری‌های پیوسته پیشوای ملت نسبت بر رشد صاحبکاری خردمیانه عرض سپاس و منتداری بیان کرده قول دادند که من بعد نیز جهت پیشرفت اقتصاد ملی و به این واسطه تشکیل جایهای نوی کاری تلاش به خرج خواهند داد. ما دختران را مدت 1 هفته 10 روز تجربه آموزی کرده آنها را به کار قبول می نماییم، همچون بافنده، دوزنده، بند و بستگر، درزمالگر آنها را تیار میکنیم. همه شرایط ها مهیا از سرور دولت و رهبریت این کارخانه منتداری خود را بیان میکنیم که با معاش بلند حساب با معاش 2500 تومانی کار میکنیم. مقصد از همه شرایط ها مهیا هستیم با تجهیزات 2019 که هستن مثلا پیشرفته هستن، همه اونها یاد گرفته و دولت خدمت کرده است.
مورد ذکر است که صاحبکار الهام میرزویف در ناحیه یاوان ولایت ختلان نیز چنین کارخانه جمعیت دارای مسئولیت محدود وحدت را هنوز سال 2014 در اساس دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فعال ساخته بود. کارخانه جوراب بافی در ناحیه یاوان عین زمان دارای اقتدار استحصال 4.5 میلیون جفت جوراب در یک سال بوده، در آن صدها نفر با کار دائمی تامین می باشند و محصولات این کارخانه هم تعینات صادراتی دارد.